من یه وبسایت طراحی کردم به اسم پرکسی آپس هستش. البته اسمش از آلمانی میاد، پرکسیس تو آلمانی یعنی کلینیک و آپس هم به معنی آپریشنز هستش. و ایده اصلی این هستش که ما به پزشکا و کلینیک ها کمک بکنیم که بتونن در واقع آنلاین پرزنس بهتری داشته باشن و به صورت کاملا ارگانیک مریض و مراجعه کننده داشته باشن. چون به هر حال تبلیغات هست، همیشه بوده، درسته؟ و اینکه خب تبلیغات شما ممکنه یه هزینه بکنین، همیشه یه تبلیغات داشته باشین، ولی لزوما این تبلیغات منجر به گرفتن مراجعه کننده نمیشه متأسفانه. من خیلی خوشحال میشم در مورد تجربه خود شما بشنوم از زمانی که به هر حال کارتون رو شروع کردین. شما من میدونم که پزشک بسیار شناخته شده ای هستین و اینکه به هر حال مراجعه کننده فراوانی دارین، ولی به هر حال هر کسی تو هر شغلی یه زمانی احساس کرده که یه گپی وجود داره، داره به یه چیزی اون بازار رو از دست میده. تجربه شخصی شما تو این سالها چی بوده؟ عرض کنم خدمتتون که حالا من مدل رشته‌مون من وسط آسیب‌های اجتماعی اومدم سراغ روانپزشکی، یعنی کارمند سازمان بهزیستی بودم، پزشک عمومی بودم. بعد خب من شدت مسائل اجتماعی و اتفاقات بعدی رو خود به خود علاقه‌مند شدم به مسائل اجتماعی و رشته‌ام رفتیم روانپزشکی. چون ایده اصلی من از این رشته اومدن درک متقابل آدم‌ها بود و بخش ذره اگر در فردی شدت بیماری‌ها، اضطراب‌ها، نگرانی‌ها، مسائل تنش‌های اجتماعی زیاد هم بوده باشه، حتی یه ذره‌ای از مدل انسانیت انسان تو فرد مونده باشه، اون شعله در واقع امیدوار کننده است که وقتی این روزنه میشه که ورود کنه به بقیه داستان زندگی فرد و ان شاءالله بعدی مثلا اون شعله نورانی در واقع بزرگتر و بزرگتر و بزرگتر کنه. بخاطر من خیلی برام ارتباط خیلی مهم بوده و توی ارتباطات سعی کردیم که به جای که فرد رو به عنوان بیمار در نظر بگیریم، حالا کلیت وجودی فرد رو در نظر بگیریم، بخش سلامت طرف، اون روزنه نور طرف مهمتر بوده تا اون بخش سیاهی. و خب خدا رو شکر من فکر میکنم که با این دیدگاه حالا به نسبت نمیشه بگم که انسان گرایانه کامل، ولی با دیدگاهی که داشتم تونستم زبان بسیاری از انسان‌ها رو در واقع درک بکنم، مسائل رو متوجه بشم، بتونم به قول یکی از اساتید با کفشای اون رو تو باغچه زندگیشون یه قدمی بزنیم و بعد با هم دیگه مشکل رو شیر بکنیم تا در جهت حل مسئله حرکت. با این دیدگاه هرچند که به خاطر مسائل و فشارهای اقتصادی شاید وقتگیره و این مدل ویزیت هم که حد زیاد نیست، ولی الحمدلله از اون ور توی پاسخ و نتایج به نسبت موفق بودیم، خوب بودیم. سعی کردیم که یه روانپزشکی صرف بیماران رو نبینیم، مدل روانشناسانه روانپزشکانه، استفاده از تکنولوژی که کنارش میشه استفاده کرد و حالا 360 درجه که نمیشه یک نفر رو کامل ارزیابی کرد، تا جایی که میشد خلاصه سعی کردیم که به کلیت ابعاد افراد تا حد امکان نزدیک بشیم، درک بکنیم، موضوع رو متوجه بشیم. شاید مثلا بگم که این فرمت بیزینسی بازار اصلا نبوده از دست دادن بازار، ولی پرزنتیشن خیلی فشار خیلی زیادی بر آدم ایجاد میکنه. اگر مثلا مدل اینطوری باشه که فرمت آدم‌هایی که میتونن تو این مدل درمان بیشتر پاسخ بگیرن، مثلا بشه زمان بیشتری براشون گذاشت که خب طبعا یه سری فشارهای مسائل مالی هم کنارش میاد دیگه. فکر میکنم پاسخدهی بهتری ایجاد بشه. حالا آقای دکتر این جنبه در واقع تخصص شماست، درسته؟ و اول داستانم گفتم که شما بسیار شناخته شده هستین، ولی اون زمانی که کارتون رو شروع کردین یا همین الان شما میفهمین که به دلیل مشکلات مالی شاید مراجعه کننده نتونه واقعا فالوآپ داشته باشه و یا حتی بره جایی که شاید داره قیمت ارزونتری بهش میده فقط به خاطر مشکل مالی. متاسفانه مشکلی که داریم اینه که ما مثلا خیلی از کلینیک‌های روانپزشکی در یه روز مثلا 80 نفر میبینه. بله. من خیلی بتونم در یه روز مراجعه ببینم شاید مثلا 15 16. بله. بعد
در نظر توی کشوری مثل ایران با این حجم مسائل کار سختیه دیگه. یعنی بعد از این مدتی انگیزه ها کم کم از دست میره. این مشکل هست. بعد برای نگه داشتن مریض هاتون آیا تا حالا مشکل داشتین که مریضی بیاد مراجعه بکنه ولی نمونه؟ نمیخوام منکر باشم که مدل ریزش اون هم حتما هست دیگه. مثلا یه چیز رو مثلا 7000 پرونده داریم، شاید مثلا از تعداد 2-3 هزار تاش فعال باشن. تعدادی دراپ هم داریم. اگر میشد چنین مثلا نگاهی ایجاد کرد که فضای حالا همکاری داخل مثلا کلینیک بیشتر بود، میتونستیم مثلا حتی اینا یکمی شاید فعلا در شرط فعلی دور از دسترس باشه. مثلا مدل مددکاری ها اتفاق میافتاد، بشه مثلا ازشون تلفن زد، ارتباط گرفت، خب خیلی از مسائل اتفاق میافتاد، حل میشد. ولی فکر میکنم که این شناخته بودن مسئله خیلی مهمیه، داشتن نظر خاص در مورد مدل نگاه به فرم درمان خیلی اهمیت داره. و بله فرمایش شما کاملا صحیحه، اگر آدم بتونه پرزنتیشن خوبی داشته باشه حالا موضوعی که شما به عنوان فردی که شناخته شده این مریض های خودتون رو دارین و اون مریض ها مسلما دارن شما رو ریفر میدن به در واقع افراد دیگه، مشکلی بابت مراجعه کننده ندارین، ولی یه جنبه دیگه‌ای هم وجود داره و اون اینکه اگه بخوایم از این حالت سنتی خارج بشیم، چون فضای مجازی وجود داره و ما بخوایم یا نخوایم یه فضای خارج از فضای عادی زندگی وجود داره که اونجا هم باید در واقع به کسب و کارها شناخته شده بشن. خب الان برای آنلاین پرزنس، البته من پروفایل شما رو چک کردم، شما پرزنس خیلی خوبی هم دارین تو فضای مجازی، ولی برای بهبود در واقع پرزنستون چه کارهایی کردید؟ چون پرکسی آپس ما دنبال این نیستیم که تبلیغات کنیم، ما دنبال این هستیم که پزشک به کمک در واقع همون مراجعه کننده هایی که داره و به صورت کاملا ارگانیک دیده بشه و مراجعه کننده بعدی کسی باشه که دنبال این تخصص و این سرویس خاص میگرده و در واقع ما تبلیغ نمی کنیم، تبلیغامون کاملا هدفمند و جهت دیده شدن پزشک در اون فضای هدف هستش. تبلیغ یک پزشک با تبلیغ مثلا یه محصول مثلا زیبایی خب خیلی متفاوت. متاسفانه یکی خیلی از همکاران خیلی خوب بلدن بیزینس کنن، متاسفانه من بلد نیستم و این نقطه ضعف بزرگی که من دارم. خب خوشحال میشم که کنار یک تیم مثلا حرفه‌ای باشم، کنارشون قرار بگیرم، کمکمون بکنن. حالا یه بخشش ممکنه که منفعت ما باشه، یه بخشش ممکنه منفعت مراجعین باشه. هرچی کیفیت ارتباط بهتر باشه بهتره. ما توی زمینه مثلا مراجعین داخل کشور به خاطر مسائل اینترنتی، مراجعین خارج کشور به خاطر مدل هماهنگی یا قطع اینترنتی خب مشکلات زیاد داریم. حتی مثلا مراجعین خارج از کشور در مورد داروها، ارسال دارو، اون کانکت شدن به فضای مثلا دارویی اون کشورهایی که شاید کار سخت باشه. از اون ور یه رشته‌ای هم داریم که معمولا دوستانی که مراجعه میکنن خارج از کشور تا 5-6 سال اول واقعا با فضای فرهنگی فکری اونجا خیلی سخته که انطباق پیدا بکنن و مجبورن یه مدلی ما پلی باشیم بین اون فرد و سیستم درمانی اونجا. اگر چنین ساختار ایجاد میشد، یعنی کاش ایجاد میشد توی اروپا، آمریکا یا حتی جای دیگه، بشه مثلا مدل ها را اونجا یک سیستمی گروهی بودن که اونجا مثلا مرتبط میشدیم، این فضا رو برای بیشتر توضیح میدادیم. مثلا یک مدل ناامیدی افسردگی ایرانی و ناامیدی افسردگی اروپایی که مدلش فرق میکنه، مثلا مدل بیان متفاوته، فرمت اجتماعی ما فرق میکنه، ارتباطاتمون، چرخه هیجانیمون متفاوته و متاسفانه خیلی عظیمی از انسان‌های ایرانی هم که خارج از کشور هستن و فضایی که دارن توش نفس میکشن با تمام وجود درک میکنن که تو اون فضا مثلا بیان یک اضطراب معمول ما توی مثلا یک کشوری مثلا دانمارک، این اضطراب ما اونجا خیلی شاید خوب فهم نشه و الی آخر دیگه و ریشه های متفاوتی هم داره، چون ریشه ها خیلی وقتا فرهنگی هم درسته. روانپزشکی یک رشته بایو سایکو سوشو انوایرمنت و اخیراً میگن مثلا
مذهبی هم کنارش اومده. کنار این قرار میگیریم، خب فضا خیلی فضای متفاوتیه و شاید ما اتفاق برام افتاده مثلا یه مراجعه داشتیم مثلا از چند بار شده کشور دیگه، واقعا وقتی که اون مترجمه برام توضیح میداد من خیلی درک نمی‌کردم. اینی که میگه واقعا یک استرابه، اینی که میگه نه یک فکر مثلا معمول بین خودشون، آیا این باعث ترس شده؟ نه این فضای بعد از ترسش داره بیان میکنه و حق میدم اون سیستم منتال هلسی که اونجا داره کار میکنه، خب شاید فضا براشون کمی. حالا بدترش هم این میشه که خیلی از همکارای پزشکی هم که از اینجا رفتن تو اون فضا مشغولن، شاید احتمالاً محدودیت‌های خاص خودشون دارن. باز این مدل ترجمه فرهنگی تو کشور سخت‌تر میشه. کاملا درست می‌فرمایید. اگه واسه چنین سیستمی وجود داشته باشه خیلی عالیه. خیلی خیلی خوشحال میشم که در خدمتتون باشم. من یه تیم متخصص دور این مجموعه در واقع شکل دادم. ما بیشتر تو زمینه ما بک اندمون، بک بونمون بیشتر سافر دیولپمنت هستش، ولی دنبال این هستیم که در واقع نیازهای پزشک‌ها و کلینیک‌ها رو بیشتر بشناسیم و الان خودمون فیچرهایی داریم، یه سری در واقع فارسیش یادم نمیاد ولی یه سری محصول داریم که میتونیم ارائه بدیم، ولی با اطلاعاتی که ما از شما دریافت میکنیم میتونیم به اینا فکر کنیم که حالا چی اضافه بکنیم به سیستم. من فکر میکنم که سیستم‌های درمان گروهی خیلی وقتا میشه از این مدل شما استفاده کرد، حتی میشه یه مدل پکیج‌های آماده‌ای مثلا برای شرایط اضطراری، برای مدل‌های احساس غمگینی مثلا به زبان فرهنگی خودمون مثلا ایجاد کرد و این پکیج‌ها رو در واقع در اختیار گذاشت و فضاهایی که خب فکر می‌کنم که میگریشن خود مهاجرت یه استرس بزرگ محسوب میشه و بعد اون نگرانی که از اونور برای این وریاست، این وریا برای اون وریاست. فکر کنم که ما جامعه ایرانی جامعه خاص خودمونیم، خیلی نگرانی ایموشنال برام دیگه زیاد پیدا می‌کنه و خوشحال میشیم که بتونیم قدمی برداریم. من فکر میکنم که کسی که یه ذره‌ای از مولکولی از ایرانی بودن همراهش باشه، فکر میکنم که ما وظیفه‌مون اینه که ببینیمش، دیده بشه و در نظر گرفته بشه. رنج‌هاشون برامون خیلی مهمه. امیدوارم که ان شاءالله یه روزی بشه که بتونیم کنار هم دیگه در جهت ارتقای بهتر همه مشکلات حرکت بکنیم، مشکلات از بین ببریم.